درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز بر شما در نظر گرفتم آموزش شمع دستساز گل زنبق هست. کانال من سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. امروز اومدم که آموزش شمع دستساز گل زنبق رو برای شما داشته باشم. برای درست کردن گل زنبق از پارافین گرانول گل روسی اسپیوکس استفاده میکنم. برای ساقه هم از استیوکس. یه سری از قالب های گل زنبق هست که اینجا بهتون نشون میدم. هم قالب فلزیش هست، هم وینرش هست که خطوطی رو روی اون پارافین میندازه. یه سری از رنگ ها هستش که رنگ سبز اینجا شما میبینین، رنگ قهوه‌ای که برای ساقه استفاده میکنم. البته این ساقه استیوکس خودش رنگ داره، ولی چون رنگش کم رنگه و من میخوام یه مقدار این رنگ ساقه به طبیعی نزدیکتر باشه، یه مقدار کمی سبز میریزم و چند قطرم قهوه‌ای داخلش. بعد برای رنگ خود گل زنبقم از بنفش استفاده میکنم. حتما باید از صفحه سیلیکونی استفاده کنین که اون صفحه هم قبل از اینکه استفاده کنین خوب با مای ظرفشویی بشورید و بعد با دستمال کاغذی و پارافین مایی خوب تمیزش کنید. برای شروع کار ابتدا استیوکس رو میذارم که ذوب بشه. میتونین هم از طریق بنماری استیوکس رو ذوب کنین، هم میتونین رو حرارت مستقیم، استثناءً رو حرارت مستقیم میتونین این کار انجام بدید. قبل از اینکه من اون پارافین ذوب شده استیوکس رو صفحه سیلیکونی بریزم، این نخ فتیله رو من پارافین میزنم. من آموزش پارافین زدن به فتیله رو آموزش انجام دادم. اگه ندیدید لینکش اون بالا میذارم که برید ببینید. و اینکه این رنگ هایی که شما اینجا میبینید، رنگ زرد میبینید و رنگ پودری کروم میبینید، اینا میتونه تزیین روی گلبرگ های گل زنبق باشه. این رنگ اکریلیکه و اینم که رنگ پودریه. اینم که قلم ها هستن که میذارم بعدا استفاده میکنم و شما میتونین ببینید. خب برای شروع کار اول اون پارافین استیوکس وقتی ذوب شد، صفحه سیلیکونی رو خوب تمیزش میکنم با دستمال کاغذی. صفحه رو خوب با دستمال کاغذی و پارافین مایع تمیزش میکنم. من اون استیوکس رو که ریختم داخل ظرف پیرکسم و یه مقدار رنگ سبز و یه چند قطره قهوه‌ای بهش اضافه کردم که این رنگ به دست اومد. البته استیوکس در حرارت بنماری ذوب میشه، ولی خیلی دیر ذوب میشه و خیلی غلیظه. اگه رو حرارت مستقیم گازتون بخوایم بذارین، گاز من چون المنتیه خب درجه رو کم میکنم، میذارم روی بین 1.5 2 میذارم و خوب ذوب میشه. حالا روی این صفحه میذارم، میریزم یه مقدارشو و با قاشق پهنش میکنم. من الان میبینم که رو سطح این کارم یه مقدار این قسمت پارافین پهن شده گرمه، داغ نیست. با یه مقدار نوک چاقو قسمت لبه کارم رو جدا میکنم و اینکه این پارافین رو از روی سطح کارم برمیدارم. اضافه اینو میتونیم با چاقو برداریم، هم از بالا، هم از پایین، هم از کناره ها. حتما وقتی که میخواین اینو ساقه درست کنین سشوار کنارتون باشه، چون با سشوار من این لبه رو چیکار میکنم، یه مقدار حرارت میدم، گرما میدم که این قسمت لبه کارم، نخ فتیلم کاملا بشینه. وقتی که من اینو سشوار میزنم روی لبه، ممکنه که این مقدار لبه هاش نگاه کنین یه ترک کوچیکی بخوره که هیچ اشکالی نداره، چون این همینجور ادامه دار هست و من میخوام اینو رولش کنم. شما اینو سشوار بذارین گرم بشه و این راحت رول میشه. خب ببینید من اینو رولش کردم، ساقه رو درست کردم. قسمت بالای ساقه یه مقدار اینو سشوار میگیرم، گرمش میکنم و این قسمت رو با دستم، یعنی با اون انگشتم قشنگ میذارم کیپ و جفت بشه. این قسمت بالای ساقه هست و قسمت پایینشم با قیچی میبرم. ساقه آماده. شما میتونید از این ساقه
میتونید 3-4 تا درست کنین برای خودتون بذارین که هر وقت گل دستساز میخواین درست کنین دیگه ساقه آماده داشته باشین. حالا دیگه نوبت ذوب کردن گرانول گل روسی هست که همون اسپی وکس اسمش هست. اونو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. اسپی وکس رو گذاشتم به طریق بنماری ذوب شد. حالا مقداری از این پارافین ذوب شده رو میریزم داخل لیوان کاغذی و بهش رنگ بنفش اضافه میکنم. رنگ بنفش رو ریختم داخلش. میتونین از اسانس هم استفاده کنین، بهش اسانس هم بزنین. خوب هم میزنم که حل بشه. حالا اینو رو صفحه سیلیکونی خوب پهن میکنم. این اسپی وکس باید بذاریم کاملا سرد باشه، یعنی درست برعکس استی وکس. این اسپی وکس رو که میریزم کاملا سرد میشه، اون وقت حالت انعطاف داره. این تعداد رو درست کردم. میتونین داخل نایلکس یا پلاستیک نگه دارین، خراب نمیشه. حتی میتونین به صورت ورقه‌ای درست کنین نگه دارین، اون وقت قالب بزنین. برای درست کردن گل زنبق نگاه کنین اینجا رو. ما یه قالب داریم که به این صورته، این مخصوص اینه، یعنی این قالب فلزی مخصوص این قالب وینر ما هستش. یکی دیگه داریم که به این صورتی نوکش، یعنی قسمت بالاش تیزه، اینم قالب وینرمون تیزه که میشه برای این، یعنی وقتی اینو قالب میزنیم باید بزنیم داخل لای این قالب وینر ما. و این یکی هم که گلبرگ‌های بزرگترش هست بالاش گرده که این هم میشه قالب وینر این یکی. خب وقتی که سرد بشه خیلی راحت از این صفحه جدا میشه و خیلی هم خاصیت انعطاف داره. ابتدا این قالب رو بر میدارم. این قالب دو طرفش، یه طرفش خیلی تیز و همچین برنده است، یه طرفش نگاه کنین حالت صیقل داده است. این قسمتش که تیزه رو میذارم روی این صفحه از پارافینم که خوش شده. این قالب رو بر میدارم، این از داخلش جدا میکنم و میذارم روی این وینرم میذارم روش. خیلی آهسته اینو فشار میدم. این قسمت ساقش چون یک مقدار این قالبش به همین صورته، خیلی باید با احتیاط این کار انجام بدین که یه بار جدا نشه. این تمام خطوطی که روی وینر بود رو این صفحه پارافین من، یعنی این صفحه پارافین اسپی وکسم قالب زدم افتاده. از این مدل باید 3 تا درست کنم، یعنی در کل بچه‌ها ببینین برای هر کدوم از این قالب‌ها 3 تا هستش، یعنی 3 تا از این قالب درست می‌کنیم برای یه دونه گل، 3 تا هم از این قالب و 3 تا هم از این قالب. باید قالب بزنیم درست کنیم آماده بذاریم که من الان این کار رو انجام میدم. پس یه نمونه الان از این قالب رو شما دیدین که من 2 تا دیگه باید درست کنم. خب حالا از این قالب جدیدم من 3 تا هم باید از این قالب بزنم. گفتم که قالب هامون دو طرف، یه طرفش خیلی تیزه که از اون قسمت رو، یعنی این قسمتی که تیز هست رو میذارم روی این صفحه پارافینم و قالب میزنم. یک مقدار چون این حالت انعطاف داره خیلی خوبه، ولی کلا یه مقدار سرد میشه. بذارین ما بین انگشتاتون گرمش کنین، بعد بذارین روی این قالب وینر که این خطوط قشنگ روش بیفته. 3 تا هم این مدلی باید باشه. خب نگاه کنین من رو وینر میذارم چون وینر قشنگ برجستگی‌های خاص خودشو داره. اینم میذارم کاملا روش. حالا یه فشار میدم آروم و بعد برمیدارم. خوب نگاه کنین. 3 تا هم این مدلی باید باشه. و این گلبرگ بزرگم که بالاش گرد بود و اینم قالبش بود، از اینم باید 3 تا بگیرم. 3 تا باید قالب بزنم. بعد میذارم روی وینر
اینم میذارم روش تا اون خطوط روش بیافته. هم خطایی که روی این هست روش میفته و این برجستگی وسط هم که بعد برای رنگامیزی نیاز دارم روش افتاده. این گلبرگ آخری رو که من قالب زدم که این میشه که قسمت وسطش یه برجستگی کوچولو داره و از همه این گلبرگ ها بزرگتره. این قسمت وسطش رو یه مقدار میتونین رنگ زرد بزنین با قلمو و رنگ اکریلیک. دیگه این رنگامیزی قسمت وسطش بچه‌ها سلیقه‌ایه، میتونین بیشتر بزنین، میتونین کمتر بزنین. اینو قسمت وسطشو حالا این قسمتی که پرچم داره میشه بالای گلمون که ابتدا اولین گلبرگ‌هایی که من قالب زده بودم اینا بود که کوچکترینش بودن. به صورت ایستاده میذارم روی این ساقه. هر قسمتی رو که این قسمت پایین ساقه که باریک تره کاملا روی این ساقه من میشینه. 3 تا رو در 3 طرفش میذارم. یعنی با این دستتون با این انگشتتون قسمت پایینش رو صفر کنین کافی. ساقم که بسیار محکمه و نمیشکنه. حالا ما بین همینا رو نگاه کنین. ما بین همینا باید این دومی ها رو باید بذاریم که 2 تا شاخک داره. قسمتی که برجسته داره فرم داره میمونه سمت داخل و ما بین اونا که به این صورت خم میشه آروم به سمت بیرون. یکی هم ما بین این میذارم. ببینید این قسمتی که برجسته است وینر که زدین یه قسمتش تو میره که این میمونه قسمت پایین. این قسمتش که برجستگی داره میمونه قسمت مابین وسطشون که فرم بدیم به سمت پایین. به این صورت باید فرمش بدیم. و اینم میمونه مابین این دوتا. حالا این 3 تا گلبرگی که رنگ کردیم دیگه مشخصه. این میمونه درست زیر این. به این صورت در واقع این میمونه این قسمتش. یعنی میمونه پایین، این میمونه قسمت روی زردی کارم. نگاه کنین. میاد مماس میشه با این قسمتی که من رنگ کردم. با انگشتم زیر کارم رو سفت میکنم. این آخری هم میمونه زیر این یکی. این قشنگ یک مقدار بره بالاتر که بیاد روی این بمونه. خب این الان گل زنبقمونه. حالا ما بین اینا خوب نگاه کنید. زیر گل رو خوب ببینید. حالا کاسپرکایی درست میکنم یه مقدار بلند و یه مقدار ظریف. یعنی الان بهتون نشون میدم که تمام 2 تا 3 تا از اینا که این قسمت پایین گلمون رو بگیره. یه مقدار اسپی وکس همون که برای گلبرگ استفاده کردم ذوب شدهش رو داشتم بدون رنگ. یه مقداری کمی رنگ سبز بهش میزنم که کاسبرگ و برگ رو درست کنم. میتونین یه مقدار سبز و یک کوچولو قهوه‌ای بریزین. کاسبرگ گل زنبق نسبت به ساقش یکم تیره تره، یعنی مقدار به قهوه‌ای میزنه.
رو سطح کارم اینو پهنش میکنم که هم بتونم کاسبرگ در بیارم هم برگ. یه مقدار که سرد بشه خودش جدا میشه. حالا با این ابزاری که دارم میتونم کاسبرگ رو روش، ببینین کاسبرگ شکل خاصی نداره، شبیه یه برگ ساده و خیلی کوچیکتر از برگ، به این میگن کاسبرگ. خیلی راحت شما میتونین با ابزار این برش رو انجام بدین. 3 تا از اینا درست کنین. و بذارین. کاسبرگی که درست کردم اینجا گذاشتم. حالا دیگه سلیقه خودتونه، میتونین 2 تا برگ یا میتونین 3 تا برگ بدین. برگم ببینین چیزی شبیه همین کاسبرگ اما بلندتر و کشیده تر. شما برای درست کردن گل زنبق میتونین از گل طبیعی زنبق هم کمک بگیرین. شما این ابزار رو میتونین بذارین قسمت وسط برگ و این 2 تا طرف برگ رو روی این ابزار فشار بدین، هم نازک میشه همین که یه خط و شیاری هم ایجاد میشه. همین درست کردن گل ممکنه که ساقه ترکی بخوره، شکافی ایجاد بشه، اصلا نگران نباشید. با درست کردن و گذاشتن کاسبرگ تمام این قسمت هایی که ممکنه که خراب بشه میتونید پوشش بدین بهش. به این صورت کاسبرگ رو که بزرگتره رو میذارم اینجا، کاسبرگ رو به سمت پایین گل فشار میدم و هم یه سمتشم یه سرشم به ساقه فشار میدم. هم گلتون رو خوشگل میکنه، هم قسمتی از گلتون مثلا یه جایی کثیف شد یا خراب شد پوشش میده بهش. البته گفتم میتونی رنگش رو مقدار تیره تر هم در. این شد از کاسبرگ. برگش هم هر جایی که دوست داشتین میتونین این برگا رو بذارین. مثلا این قسمتی که روی خط ساقتون هست و یه خطی وجود داره میتونین یه دونه از این برگا رو اینجا بذارین که اون خط رو پوشش بده و قسمت پایینش رو خوب فشار بدین. بالا پایین میتونین حتی وصل کنین برگو. قشنگ پایینش رو فشار بدین که به ساقه بچسبه و بعد میتونین قسمت‌هایش رو باز کنین. دوستان گرامی، آموزش امروز دشم دستساز گل زنبق هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوال اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.